دوستای عزیز سلام و وقت بخیر. انشالله که جور و صحت و سلامت باشین. عزیزای دل، در حال آماده کردن بایک خود بودم و به این فکر افتادم که بیا همراه شما عزیزانم شریک بسازم که ما در بایک خود چی میگذارم. سفر امروز ما بعد کشور عربستان است دیگه. تمام آمادگی که میگیرم خواستم همراه شما هم شریک بسازم. پس تا آخر ویدیو باشین، بریم ببینیم که در بایک یک مهماندار چی چیزایی میباشه. البته این از سفر عربستان هم. پس بریم تا آخر ویدیو باشین. دوستان عزیز سلام مجدد برای همه شما. هرچند من یک ویدیو قبلی از کل بکس خود برای شما مانده بودم، ولی حالا خواستم یک جزء از بایک خود برای یک سفر به کشور عربستان که دارم بازم به نمایش بکشم به شما. اولتر از همه من خود چک لیست خود دارم و نظر به چک لیست چیزایی که لازم است در بایک یک مهماندار باید بگذاریم که ما در ویدیوی قبلی که مانده بودم تمامش شرح دادیم. خب عزیزان دل، سفر ما در این سفر به عربستان سعودی است و اونجا من قرار است که خداوند اگر خواسته باشه یک عمره هم برم. اولتر از همه من احرام خود در بکس خود جابجا میکنم. بعد از احرام یک جوره لباس هایی که اونجا من قرار است باز بپوشم، یک پتون و یک بلوزم برای خود گرفتم که در اونجا لازم میشه و من میپوشم. بعد از اون من یک جوره برای خود لباس ورزشی هم گرفتم عزیزان دل، یک بلوز با یک نیکر ورزشی که حتما من هر جایی که برام ورزش خود قضا نمیکنم، از این خاطر یک جور لباس ورزشی همیشه در بکس من میباشه. و این هم دوستا از بوتایم است که در اونجا هم به ورزش نیاز میشه و همین که با پتلونم اگر جایی برام باید بپوشم. در این قسمت هم دوستان عزیز برای غذای خود ماندم، چون من در رژیم هستم. برای خود غذا آماده از خانه میکنم و میبرم در پرواز، چون اونجا هم بریم ما غذا داریم ولی در غذای روغنی و غذاهایی که برای یک رژیم ورزشکار نباشه اون غذاها رو من نمیخورم. پس بریم نان خود برم، پس زود میاییم. دوستای عزیز بایک من خلاص شد، لباسای خودم ماندم، لباسای ورزشی هم ماندم و در پالوژ غذای خودم هم ماندم که برای شما شرح فصل دادم. و در پالی از اینها یک چیز دیگر یاد من نره که بخش پروتئین است که برای ورزشکار خیلی مهم است. پروتئین و یگان ویتامینایی که من استفاده میکنم، پس بریم اونا رو هم همراه شما شریک میسازم و همراه شما جابجا میکنم در شکر خود. خب عزیزای دل، من از پروتئین ایسو 100 استفاده میکنم به خاطر که خیلی پروتئین خوب است و مزی یک اسکوپ برای خود شکر خود میندازم و این پروتئین من انشالله که بعد افطار استفاده میکنم. در پولوی پروتئین من کریاتین هم دارم، یک اسکوپ هم کریاتین میندازم. خب عزیزای دل، شما بر من در بخش کامنت ها بگوین که شما هم ورزش میکنین، اگر ورزش میکنین از کدام پروتئین و کریاتین استفاده میکنین. خب دوستان عزیز، من یک قوطی دیگه هم دارم که ایره به خاطر پروتئین کاسین استفاده میکنم که این پروتئین خیلی یک پروتئین خوب است. واو، دوستان عزیز باز اگر خواستین شما هم برای من در بخش کامنت ها بگوین که در مورد پروتئین با و دیگر چیزایی که مربوط به ورزش میشه، ویتامین ها، یک معلومات برای شما درست کنم. خب دوستان عزیز، من از دو قسم پروتئین استفاده میکنم، ایسو و پروتئین کاسین.
که پروتین آیسو به خاطر خشکاری بدن است و خیلی پروتین خوب است که برای شما هم من پیشنهاد میکنم. و پروتین کاسین از 80% شیر طبیعی ساخته شده که انسان از سیر نگه میداره، به خصوص از طرف شب استفاده میشه و بر عضلات پروتین رسانی میکنه. خب من پروتین های خودم گرفتم، کریاتین گرفتم و این خود میشناسین تمامتان به نام امینو است و از این من یک چند دانه برای خود میگیرم. ده دانه من برای خود گرفتم، دیگه چیز لازم از اینجا نداریم. برای این بخش ویتامین ها من ویتامین هم استفاده میکنم. برو من برای شما شریک بسازم که از کدام ویتامین ها استفاده میکنم. خب دوستان عزیز، یه از بخش ویتامین های ما است که ویتامین مالتی ویتامین دارم، زنک دارم، تمام ویتامین هایی که مربوط به ورزش میشه من تمامش دارم و اینا رو میخوایم در یک بوتل برای 2 روزه که میرم موجه میباشم به مقدار همو 2 روز من بگیرم. ما ویتامین های خودم گرفتم و در این بوتل خالی که دارم، در این بوتل به اندازه مقدار که 2 روز میمانم میخوایم به او اندازه اینجا برای خود بگیرم. خب از اومگا شروع میکنیم که 2 دانه اومگا برای خود میگیرم که خیلی خوب است و 2 دانه هم مگنیزیم برای خود میگیرم. سه دانه افتید. خب زنک است، زنک خیلی خوب است به خاطر سلامتی پوست و جلد و حتی به خاطر موهای شما. و هم از زنک و هم از مالتی ویتامین. در صورتی که مالتی ویتامین داشته باشین عزیزان دل هیچ نیاز نیست به ویتامین دی و بعضی ویتامین های دیگه. مالتی ویتامین تمام کار در بدن میکنه. خب من از این ویتامین ها استفاده میکنم و ویتامین های خودم گرفتم، پروتین، بایک خودم ست کردم، تمام چیزایی که مورد نیاز ما بود ست کردم. فقط بریم خودم آماده شویم بس خلاص، چون موتر میه باز بریم طرف میدان هوایی بعدش پرواز.